مجموعه تاریخ ایران، دودمان صفویه و تأثیر آن بر تاریخ ایران. بخش اول. ایران قبل حمله اعراب مسلمان تو چنان سطحی از فرهنگ و مدنیت قرار داشت که بعد کشتار و غارت کشور توسط خلیفه ها و مغول ها و تیموریان بازم تو شروع عصر صفوی هنوز به صورت یکی از مراکز فرهنگ و تمدن باقی مونده بود. در واقع ایران بعد تحمل تمام ضربه ها و تهاجم ها در طول 1000 سالی که از حمله اعراب میگذشت تازه دوباره به سطح بقیه مراکز متمدن جهان اون روز رسیده بود. ولی با قدرت گرفتن حکومت شیعی صفوی ایران از ورود به گردونه پیشرفت جهانی باز داشته شد. بله، سیاست مذهبی دولت صفوی که همزمان با دوران بیداری اروپا و نهضت عظیم فرهنگی رنسانس و تحولات بزرگ عصر جدید بود، ایران رو از علوم و صنایع نوین اروپا بی‌نصیب کرد و از کاروان تمدن جهان دور. در ایران آخوندپرور دوران صفوی کار سختگیری مذهبی در مورد دانشمندان به جایی رسید که تقریباً همه اونها میهن خودشون رو ترک کردن و اکثراً به هندوستان سفر کردن، طوری که نویسنده تاریخ جهان‌آرا غفاری که در زمان شاه طهماسپ صفوی زندگی میکرد میگه در عصر شاه طهماسپ جاهلان معمم فاضل‌های مملکت شدند و فاضل‌های واقعی رو به سمت جاهلان موسوم میدارن. لاجرم اکثر بلاد از اهل فضل خالی شدند و از اهل جهل مملو. جز قلیلی از فضلا چیزی در تمام مملکت نمانده. این دقیقاً مشابه اتفاقی که با ورود خمینی و بعد از انقلاب اسلامی 57 در کشور جریان داره. فرار مغزها و سپردن امور مهم و نیازمند تخصص به افراد بی تخصص و بی لیاقت و در صورت احیانا استفاده از افراد متخصص گذاشتن اونها در جایی که اصلاً به تخصصشون مربوط نیست. متاسفانه با وارونه نشون دادن چهره شاه‌های صفوی و تعریف و تمجید از به قول خودشون دولت ملی ایران از جانب طرفداران این حکومت و آخوندها، روی وحشیگری ها و خونریزی ها و پسرفت ایران در این دوره یه جورایی پرده کشیدن. واقعیت تاریخی اینه که شاه اسماعیل صفوی مؤسس این سلسله وقتی که تو 13 سالگی قیام و در 15 سالگی تاجگذاری کرد نه به ایران فکر می کرد و نه به وحدت سیاسی ایران. میدونین تو اینجا بحث فقط سر عقب موندگی ایران در دوران بیداری غرب و نهضت فرهنگی رنسانس نیست، بلکه مهمتر اینه که چطور تحریف تاریخ درباره اولین انقلاب اسلامی و پاک کردن اون از ذهن تاریخی ایرانی ها باعث هموار شدن راه برای وقوع دومین انقلاب اسلامی تو سال 57 شد. با نگاهی کوتاه به اینکه چطور سلسله صفوی تشکیل شد میشه به این حقیقت تلخ پی برد که از دید منافع تاریخی ایران زیانهایی که در این عصر به کشورمون وارد اومده کمتر از حمله اعراب نبوده. پدر شاه اسماعیل صفوی شیخ حیدر مثل پدرش شیخ جنید خودش رو یه جورایی خدا مینامید و پیروانش به اون ابن الله یعنی پسر خدا میگفتن و به همین جهت اوامرش رو بی چون و چرا لازم الاجرا میدونستن. شیخ حیدر که تو مذهب شیعه تعصب شدید داشت فرقه حیدریه رو به وجود آورد که نسبت به سنی‌ها خیلی خصمانه عمل میکردن.
اونا معتقد بودن که ثواب قتل یه سنی که سگ خطابش میکردن معادل ثواب کشتن 5 تا کافر حربی است. خونشون بی ارزش و مالشون حلاله. معتقد بودن واجبه که شکم زنهای حامله اونها رو شکافته و بچهشون اگر پسر بود هم به نیزه بزنن و بکشن. هر وقت شیخ حیدر در اردبیل با مخالفت کسی روبرو میشد، به فرمان اون مریداش سگی رو به گوگرد آغشته میکردن و آتیش میزدن و از پنجره داخل خونه مخالف میانداختن. شیخ حیدر در واقع اولین پیشوای صفویانه که صفوف قزلباش ها رو که طرفدارش بودن به شمشیر و نیزه و زوبین و گرز و سپر مجهز کرد. اسماعیل فرزند همچین پدری بود. اون هم کار پدر رو دنبال کرد و با تکیه بر اوباش و جلادهای قزلباش در سال 905 هجری و در 13 سالگی از اردبیل شروع کرد و روستا به روستا و شهر به شهر رو کشتار و غارت کرد. اون با تقسیم غنایم 15,000 نفری رو جمع آوری کرد که این مریدا به اسماعیل لقب مرشد کامل داده بودن و دستوراتش رو به جون میپذیرفتن. شاه اسماعیل بعد تصرف منطقه شروان یا به قولی شیروان تو جنوب شرقی قفقاز و همینطور بندر باکو که اونجا قرار داشت به سمت تبریز تاخت. اون با اینکه مردم تبریز هیچ مقاومتی نکردن، بسیاری از مردم شهر رو قتل عام کرد. حتی سربازاش زنان حامله رو با جنین‌هایی که تو شکم داشتن کشتن. اونها 300 نفر از زنان روسبی رو به صف کردن و هر کدوم رو 2 نیمه کردن و کشتن. یه جوره شبیه به کاری که بعد انقلاب 57 با شهر نو و زنانش کردن. ولی این بار مردم و آخوندا اونها رو تو آتیش زنده زنده سوزوندن. شاه اسماعیل بعد 800 نفر رو که تو دستگاه پادشاهی سلطان الوند 8مین پادشاه آقایونلو پرورش یافته بودن و سر برید. بعد مادر خودش رو فراخوند و چون معلوم شد که به عقد یکی از اسیرهای حاضر تو نبرد دربند در اومده بود، فرمان داد تا جلوی خودش سر ببرد. اسماعیل 20,000 نفر از مردم تبریز رو کشت. و بعد از اون در اون شهر به عنوان پادشاه تاجگذاری کرد و به قول خودش مذهب حقه شیعه اثناعشری رو به عنوان دین رسمی ایران اعلام کرد. این در حالی بود که اکثریت مردم ایران سنی مذهب و از اصول شیعه بیخبر بودند. این اقدام شاه اسماعیل تمام مردم و حتی بعضی از علمای شیعه تبریز رو نگران کرد، جوری که یک شب قبل از تاجگذاری شاه پیش اون رفتن و گفتن قربانت شویم 200-300 هزار نفر از مردمی که در تبریز هستن همه سنی هن. میترسیم مردم بگن پادشاه شیعه نمیخوایم. شاه اسماعیل جواب داد اگر رعیت حرفی بزنن شمشیر میکشم و 1 نفر رو زنده نمیذارم. اون تقریبا همین جوری هم کرد، به این معنی که با جنگ و غارت و کشتار عظیم شهر به شهر تمام ایران رو تصرف کرد. به عنوان مثال اون فقط تو جنگ با سلطان مراد آخرین پادشاه حکومت آقایونلوها 8,000 نفر رو یک جا کشت. تو مرو از سر کشته ها مناره ساخت. شاه اسماعیل تو یزد محمد ابرقو رو که سلطان احمد رو به قتل رسونده بود در قفس آهنی حبس کرد و با جمعی از نوکرانش در میدان بلده اصفهان زنده زنده سوزوند. تعصب جنون‌آمیزش به حدی بود که وقتی شیروان شاهان رو تصرف کرد به سپاهش گفت
چون مردم شیروان دشمن خاندان رسالتن، اموالشون نجسه و باید به آب ریخته بشن. لشکرش هم اطاعت فرمایش مرشد کاملشون رو کردن و همه اموال رو در آب انداختن، حتی شتر و اسب‌ها رو. به این ترتیب شاه اسماعیل تمام ایران رو به آتش و خون کشید تا تحت سلطه خودش در بیاره. در واقع به دست چنین کسی و به پشتیبانی و همکاری شریعت مدارهای شیعه بود که این مذهب بعد از 1000 سال که از حمله اعراب مسلمان میگذشت بر ایران حاکم شد. پایان بخش اول صفویه. ملتی که تاریخ خود را ندونه محکوم به تکرارشه. برای اطلاع از ویدیوهای بیشتر در این زمینه و برنامه‌های دیگه پیشنهاد می‌کنیم کانال یوتیوب گلوری رو سابسکرایب کرده و زنگوله نوتیفیکیشن رو روشن کنید. تقدیم به جوانان آزاده و مردم خوب ایران.